در ادامه مباحث قبلی حالا میخوایم به این مباحث بپردازیم که چطور میتونیم اطلاعات رو روی اسلایدمون قرار بدیم. حالا این اطلاعات ما شامل جدول، نمودار، تصویر، اشکال آماده یا شیپ و انواع دیگری از اطلاعات که به اونها احتیاج داریم تا به کاربرانمون ارائه بدیم. من کار خودم رو با نحوه قرار دادن جدول روی اسلایدها شروع میکنم و بعد به نحوه قرار دادن مابقی اطلاعات روی اسلایدها هم میپردازیم. برای درج جدول کافیه تا یه چینش یا لیاوتی داشته باشم که کادر کانتنت رو به من نمایش بده که داخل این کادر کانتنت یک گزینه هست با این شکل که اگه موس رو روش نگه دارم عبارت اینسرت تیبل رو به من نمایش میده که برای درج جدول داخل اون کادر میتونم از این گزینه استفاده کنم که وقتی روش کلیک میکنم همچین پنجره برای من باز میشه که داخل این پنجره از من تعداد ستونها و تعداد سطرهای جدول رو میخواد و بعد از اینکه اونها رو وارد کردم اوکی رو میزنم و یک جدول با اون تعداد ستون و اون تعداد سطر برای من ایجاد میکنم. روش دیگه برای درج جدول رفتن به سرورگ اینزرت و استفاده از گزینه تیبل هستش که اگه روی این گزینه من کلیک کنم همچین پنجره برای من به نمایش در میاد که شامل چند تا خونه هست و 3 تا گزینه. با استفاده از این خونه ها و این کادری که اینجا مشاهده میکنیم ما میتونیم مشخص کنیم که جدولی که ما میخوایم اضافه کنیم چند ستون و چند سطر داشته باشه که توی حالت اصلی 10 ستون و 8 سطر رو میتونیم با استفاده از این گزینه ایجاد کنیم. به فرض اگه من روی این خونه کلیک کنم یه همچین جدولی برای من ایجاد میشه. خب من این رو دیلیت میکنم، یعنی انتخاب میکنمش و دکمه دیلیت رو فشار میدم. روش دیگه از همون گزینه تیبل اینسرت تیبل هستش که باز همون کادر رو به ما نمایش میده که اینجا هم تعداد ستونهای جدول خودم رو وارد میکنم. به فرض میگم یه جدولی دارم با 12 ستون و به فرض 8 سطر. فقط توجه داشته باشید نهایت عددی که میتونید داخل این کادرها وارد کنید 75 هستش. یعنی اگه شما 76 رو وارد کنید بهتون اجازه نمیده. میبایست سطر و ستون جدول شما از بازه 1 تا 75 باشه. به این صورت. اما اگه بخواید بیشتر از 75 عددی رو وارد کنید به شما پیغام میده و اجازه این کار رو نمیده. روش بعدی درا تیبل هستش که به شما کمک میکنه تا خودتون جدولتون رو رسم کنید و گزینه آخر اکسل اسپریدشیت هستش که از فایل اکسل میتونید این جدول رو وارد کنید که در حال حاضر آموزش اکسل روی وبسایت مجموعه قرار داره و شما میتونید از اون آموزش هم استفاده کنید. که به این صورت هستش. میاد یک کادری با عنوان شیت اکسل در اختیار شما قرار میده که میتونید داخل این اون جدول خودتون رو ایجاد کنید. و در پایان هم همچین حالتی هستش. حالا به چند تا نکته جانبی بپردازیم. میدونید که وقتی من میومدم یک جدولی رو اضافه میکردم این بالا یک سربرگ دیزاین و یک سربرگ لیاوت برای من اضافه میشد که اینها تیبل تولز یا ابزارهای جدول هستن که خب اول از دیزاین شروع میکنیم. توی سربرگ دیزاین شما میتونید طراحی و اون حالت نمایش جدول خودتون رو مشخص کنید که شامل چند قسمت هستش. قسمت اول تیبل استایل آپشن، شما میتونید استایل جدولتون رو مشخص کنید و مشخص کنید که ستونها و سطرهاتون رنگ بندیش به چه صورت باشه. هدر رو فقط میاد سطر اول رو
برای شما پررنگ میکنه و توتال رو میاد آخرین سطر رو برای شما پررنگ میکنه. بندت رو هم میاد یکی در میون این سطرها رو برای شما رنگ بندیشون رو تغییر میده، همونطور که اینجا مشاهده میکنید. حالا گزینه‌های دیگه هم هست. فرست کالم میاد اولین ستون رو برای شما پررنگ میکنه. لاست کالم آخرین ستون و بندد کالم میاد یکی در میون این ستون ها رو برای شما رنگ بندیش رو تغییر میده. میتونید بسته به اون جدولی که میخواید اضافه کنید از بین این گزینه ها یکی رو انتخاب کنید. که خب من میگم جدولی که من قصد دارم به کاربرانم نمایش بدم، هدر رو یا سطر اولش باید رنگ بندیش متفاوت تر از بقیه باشه و مابقی سطرها هم به این صورت، یعنی یکی در میون رنگشون فرق کنه تا اطلاعاتی که داخل این سطرها قرار میگیره قابل تشخیص باشه برای کاربران. قسمت بعدی تیبل استایل هستش که داخل تیبل استایل شما میتونید رنگ بندی و استایل جدول خودتون رو مشخص کنید که خب حالا توی چند رنگ بندی میاد این کار رو انجام میده. قسمت اول Best Match for Document هستش که بهترین گزینه ممکن برای سند معنی میشه و چند تا رنگ بندی رو اینجا داره که شما میتونید انتخاب کنید و یکی از اونها رو روی جدولتون اعمال کنید. حالت بعدی لایت یا رنگ بندی های روشن هستش. حالت بعدی مدیوم یا رنگ بندی های میانه هستش که میتونید انواع مختلفی از این رنگ بندی ها رو اینجا مشاهده کنید. حالت آخر هم رنگ بندی دارک هستش که داخل حالت دارک رنگ بندی ها اکثرا تیره هستن و انواعش رو اینجا میتونید مشاهده کنید و یکی از اونها رو انتخاب کنید. کلیر تیبل هم میاد اون جدول رو استایلش رو پاک میکنه و استایل جدول به صورت کاملا خالی در نظر گرفته میشه. فقط یک سطر و ستون رو شما میتونید مشاهده کنید و هیچ استایل و رنگ بندی روی این جدول اعمال نشده که خب من این گزینه رو انتخاب میکنم. حالا چند تا گزینه دیگه هم هست. شیدینگ میایید مشخص میکنید که میزان تیرگی اون جدولتون به چه صورت باشه و حالتهای مختلف برای رنگ بندی رو اینجا میتونید مشاهده کنید که تکسچر بزنید یا گرادینت بزنید روی خونه ها یا یک تصویری رو بارگذاری کنید یا پس زمینه جدول خودتون رو مشخص کنید که پس زمینه پیش‌فرض چه رنگی باشه و مابقی رنگ ها به چه صورت روی این اعمال بشن. گزینه بعدی بوردر هسته. شما میتونید حاشیه اون جدول خودتون رو مشخص کنید که اگه نو بوردر رو بزنید خب جدولتون هیچ حاشیه نخواهد داشت. گزینه آل بوردر میاد تمامی حاشیه ها رو پررنگ میکنه. اوتساید بوردر میاد فقط حاشیه های بیرونی رو پررنگ میکنه و اینساید حاشیه های داخلی هستش. تاپ بوردر میاد حاشیه‌های بالایی رو پررنگ میکنه و گزینه‌های بعدی باتم بوردر حاشیه‌های پایین، حاشیه‌های سمت چپ، حاشیه سمت راست، یک حاشیه داخلی به صورت افقی، حاشیه داخلی به صورت عمودی و یک حاشیه به این صورت یعنی حاشور خورده مورب برای شما دیاگونال داون بورده و دیاگونال آپ بورده. به این صورت میاد یک حاشیه‌ای رو داخل جدول شما ایجاد میکنه. قسمت بعدی هم افکت هستش که شما میاد برای جدولتون یک افکت یا جلوه‌ای رو مشخص میکنید که نتیجه اون رو اینجا میتونید مشاهده کنید که خودش چند تا افکت داره که از بین اینها میتونید یکی رو انتخاب کنید و در صورتی که افکت مورد نظرتون رو انتخاب کردید داخل هر کدوم از این گزینه‌ها
میتونید افکت های مختلفی رو اعمال کنید و بعضی از اینها مثلا گزینه شادو یه گزینه داره به نام شادو آپشن که میزان سایه‌ای که روی هر کدوم از اینها اعمال میشه رو میتونید مشخص کنید و در واقع گزینه‌ای هستش که به شما این امکان رو میده تا اون افکتی که روی جدولتون اعمال شده رو شخصی سازی کنید و میزان سایه‌ای که روی اون جدول داره اعمال میشه رو بسته به نیاز خودتون تغییرش بدید. ریفلکشن هم همچین حالتی رو داره و یک حالت انعکاسی به جدول شما میده که اینجا میتونید مشاهده کنید. وقتی بخواید یک پیشنمایشی از اون گزینه رو ببینید فقط کافیه تا موس رو روش نگه دارید و پیشنمایشش رو ببینید. همونطور که مشاهده میکنید وقتی از قسمت ریفلکشن این گزینه رو انتخاب کردم یک حالت انعکاسی در این قسمت پایینی به من نمایش داده میشه و اگه ریفلکشن آپشن رو بزنم خب میتونم تنظیمات ریفلکشن اون جدول خودم رو مشاهده کنم و توی اونها شخصی سازی رو انجام بدم. گزینه بعدی درا بوردر هستش که به شما اجازه شخصی سازی حاشیه ها رو میده و در صورتی که از قسمت اینزرت گزینه تیبل و گزینه درا تیبل رو انتخاب کرده باشید برای شما کاربرد داره. گزینه آخر داخل قسمت دیزاین ورد آرت استایل هستش که میاد به شما این امکان رو میده تا مشخص کنید که استایل کلمات هنری و متون هنری روی این جدولتون به چه صورت باشه و اگه شما متن هنری روی جدولتون قرار داده باشید استایلش به چه صورت باشه. حالا سربرگ لیات رو داریم در قسمت تیبل تولز که خب یک سری امکاناتی رو برای ما فراهم میکنه. قسمت اول داخل سربرگ لیات گزینه تیبل هستش، دو تا گزینه داخلش هست. ویو گرید لاینز میاد خطوط حاشیه بندی شده رو به شما نمایش میده. همونطور که مشاهده میکنید وقتی روش کلیک میکنم این حاشیه ها خطوط متمایز کنندش رو به من نمایش میده. سلکت تیبل رو دارم من که خود جدول رو انتخاب میکنه. گزینه بعدی داخل قسمت سلکت کالم هستش که به این صورت عمل میکنه اگه من بیام و داخل این خونه محتوایی رو به فرض وارد کنم سلکت کالم رو بزنم میاد کل اون ستون رو انتخاب میکنم و اگه سلکت رو بزنم به فرض داخل همین خونه سلکت رو بزنم میاد کل اون سطر رو برای من انتخاب میکنم. گزینه دیلیت هستش که میایید مشخص میکنید یک ستون حذف بشه، یک سطر حذف بشه یا کل اون جدول حذف بشه. و قسمت بعدی روز اند کالمز هستش که به منظور مدیریت سطرها و ستونها کاربرد داره. توی این قسمت میتونید مشخص کنید به فرض اگه شما توی این خونه هستید اینزرت ابا رو بزنید میاد یک سطر بالای اون خونه که شما قرار دارید ایجاد میکنه. اینزرت بلو میاد یک سطر بعد از اون خونه که قرار دادید ایجاد میکنه. گزینه اینزرت لفت میاد یک ستون در سمت چپ اون خونه که شما داخلش هستید ایجاد میکنه و اینزرت رایت میاد یک ستون در سمت راست اون خونه برای شما ایجاد میکنه. قسمت مرج رو داریم که میایید مرج سلز رو میزنید تمامی اون سطر یا ستونی که انتخاب کردید رو با هم ادغام میکنه. گزینه اسپلیت سلز هم میاد اون خونه‌ای که من مرج یا ادغامش کردم رو با استفاده از این کادر از من میخواد که مشخص کنم توی چند ستون و چند سطر این خونه ادغام شده خورد بشه. به فرض من میگم توی یک ستون و 8 سطر این کار رو انجام بده و میاد اون خونه رو توی یک ستون و 8 سطر از هم جدا میکنه که همچین حالتی میشه. قسمت بعدی سل سایز هستش که اندازه هر سلول از جدول رو من میتونم مشخص کنم. عرض و طول اون خونه رو میتونم مشخص کنم و با استفاده از این دکمه های بالا پایین میتونم به اندازه این اضافه کنم.
گزینه Distribute Rows میاد فضای موجود رو بین تمامی سطرها یکسان میکنه، یعنی اندازه بین همه سطرها یکی میشه. و Distribute Columns میاد اون فضا رو بین تمامی ستونها یکی میکنه و تمامی خونه‌ها اینطور که مشاهده میکنید اکثرشون یک اندازه هستن. این سطر آخر که به این صورت فضای کمتری نسبت به بقیه داره به این دلیل هستش که فضای اسلاید ما دیگه بیشتر از این حد نبود و همونطور که مشاهده میکنید در حال حاضر وقتی تایتل هم باشه و این جدول به نمایش در بیاد دیگه بیشترین اندازه که به کاربر نمایش داده میشه همین حد هستش و پایین تر از این به کاربر نمایش داده نمیشه. پس این میاد فضا رو به صورتی تقسیم میکنه بین خونه ها که تمامی اطلاعات داخل همون اسلاید به کاربر نمایش داده بشه. قسمت الاینمنت هستش که شما میاد مشخص میکنید جهت قرار گرفتن اطلاعات روی این جدول و نحوه نوشتن متن به چه صورت بشه. دو تا حالت داره. حالت اول چپ به راست هستش و حالت دوم راست به چپ هستش که همونطور که مشاهده کردید وقتی من این گزینه زدم این ستون از سمت چپ اومد به سمت راست. این گزینه میاد محتوایی که من وارد میکنم رو وسط اون خونه قرار میده و این گزینه هم میاد وسط چین میکنه، یا میتونم بگم راست چین باشه و محتوا در سمت پایین قرار بگیره. از بین این گزینه ها میتونم اون گزینه هایی که مد نظرم هست برای شخصی سازی جدول و نحوه قرار گرفتن اطلاعات مشخص کنم. قسمت بعدی تکست دایرکشن هستش. من میتونم مشخص کنم نحوه قرار گرفتن متن به چه صورت باشه داخل جدول. حالت هوریزونتال میاد به صورت افقی متن رو قرار میده. روتیت آل تکست به اندازه 90 درجه تمامی متن ها رو میچرخونه و با استفاده از این کادر کانتنت که روی اسلاید ها میتونیم مشاهده کنیم، حالا چه توی این چینش چه توی چینش های دیگه داخل قسمت کانتنت یک شکلی هست به این صورت که اگه موس رو روش نگه داریم عبارت اینزرت چارت رو به ما نمایش میده که اگه روش کلیک کنیم کادر درج نمودار رو به ما نمایش میده. یکی دیگه از روش های اضافه کردن نمودار رفتن به سربرگ اینزرت و استفاده از گزینه چارت هستش که همون پنجره حالت قبلی رو به ما نمایش میده. حالا این پنجره چند تا گزینه داره داخلش که گزینه اول ریسنت آخرین نمودارهایی که ما ایجاد کردیم رو میتونیم اینجا مشاهده کنیم و از اونها استفاده کنیم. تمپلیت خب خودش یه سری تمپلیت آماده برای نمودارها داره که چون در حال حاضر ما هیچ تمپلیت آماده ای نداریم اینجا چیزی به ما نمایش داده نمیشه. اما اگه منیج تمپلیت رو بزنید میتونید از تمپلیت های آماده ای که از سایت مایکروسافت یا از سایر سایت ها دانلود کردید و داخل پوشه چارت گذاشتید استفاده کنید و داخل این قسمت تمپلیت اضافه کنید. قسمت بعدی کالم هستش که شما با استفاده از این قسمت میتونید نمودارهای ستونی ایجاد کنید که خب حالتهای مختلفی داره. نمودارهای خطی رو با استفاده از قسمت لاین میتونید ایجاد کنید. نمودارهای پی یا دایره‌ای رو با استفاده از این قسمت، نمودارهای میله‌ای رو هم با استفاده از گزینه بار میتونید اضافه کنید. گزینه‌های دیگه‌ای هم هست. اری هستش که نوع نموداری که میتونید با استفاده از این گزینه ایجاد کنید رو اینجا میتونید مشاهده کنید. گزینه X و Y هستش که اینجا میتونید مشاهده کنید به صورت نقطه‌ای نمودار رو برای شما ایجاد میکنه. حالت استاک هستش که به این صورت نموداری که ایجاد میکنه به کاربر نمایش داده میشه. حالت سورفیس و ریدر یا رادار. حالت کامبو رو هم داریم که به این صورت نمودار رو ایجاد میکنه. حالا هر کدوم از اینها یک چینشی رو دارن و یک قالبی رو روی اون نمودار اعمال میکنن. توی این قسمت بالا میتونید مشخص کنید اطلاعاتتون داخل اون نوع نمودار به چه صورت نمایش داده بشه. به فرض نمودار خطی به این صورت نمایش داده بشه یا نمودار میله‌ای.
حالتهای ممکن رو اینجا انتخاب میکنید و مشخص میکنید که اطلاعات به چه صورت داخل اون نمودار ایجاد بشه. بعد از اینکه نوع نمودار خودتون رو انتخاب کردید و قالب یا اون حالت نمایش اون رو انتخاب کردید، روی اوکی کلیک میکنید. بعد یک پنجره اکسلی برای شما باز میشه و داخل اون محتوای مورد نظر و میزانش رو وارد میکنید. فقط توجه داشته باشید داخل ستون A و سطر 1 که همون خونه A1 هست هیچ محتوایی نباید وارد کنید و به این صورت عمل میکنیم. میگیم عنوان اول C، ستون دوم یا مقدار موجودیش به فرض باشه 50 تا. همونطور که مشاهده میکنید همون لحظه برای ما اعمال میکنه. ستون دوم میشه اکسل، به فرض این میشه 15 تا. اندازش افزایش پیدا میکنه. ستون سوم آموزش به فرض هوش مصنوعی. ما اینجا لیستی از آموزش های مجموعه فرادرس رو داریم وارد میکنیم. به فرض این رو هم 60 وارد میکنم و در پایان هم اسمال بیسیک هست که داخل این گزینه هم عبارت به فرض 25 رو وارد میکنم. در پایان نتیجه جدولی که دارم رو میتونم اینجا مشاهده کنم و روی این دکمه ضرب در یا کلوز کلیک میکنم و نمودار خودم رو اینجا میتونم مشاهده کنم. این بغل 3 تا گزینه هستش. گزینه اول وقتی روش کلیک کنم میتونم این حالتهای مختلف رو براش مشخص کنم که بگم چارت تایتل رو هم برای من وارد کنم، به فرض سیلز، و دیتا لیبل رو بزنم. میاد مقدار هر کدوم از این رنگ بندی ها رو وارد میکنه و اگه روش نگه دارم میگه این مقدار چند درصد از کل این موجودی هستش. حالت آخر لجند هستش. اگه من روش کلیک کنم اینجا برای من توضیح میده که سی با چه رنگی هست، اکسل با چه رنگی، هوش مصنوعی با چه رنگی و اسمال بیسیک با چه رنگی. گزینه بعدی اگه روش کلیک کنم میتونم رنگ بندی ها و استایل اون نمودار خودم رو مشخص کنم که توی این قسمت هم قابل تعیین هستش. به فرض من میگم به این صورت نمایش داده بشه. گزینه آخر هم یک فیلتر رو اعمال میکنم روی اون نمودار خودم که یا میگم از سری سیلز دسته‌بندی های سی رو اپلای کن و فقط چیزهایی که اینجا قصد دارم نمایش بدم رو انتخاب میکنم و هر گزینه که قصد نمایشش رو نداشته باشم حذفش میکنم. و در پایان نیمز رو دارم که اینجا میتونم نامهاش رو مشخص کنم و اپلای هم اعمال میکنم. وقتی من میام یک نموداری رو ایجاد میکنم 2 تا سربرگ اینجا اضافه میشه که یکیش دیزاین هست و دیگری فرمت، که اینها اصطلاحاً با ابزارهای نمودار یا چارت تولز شناخته میشن و وقتی من یک نمودار رو انتخاب کنم اینها به من نمایش داده میشه. حالا چند قسمت داره. سربرگ دیزاین رو شروع میکنیم به بررسی کردن. قسمت اول چارت لیات هست یا چینش نمودار که من میتونم اد چارت المنت رو بزنم و به نمودار خودم یک المنت یا یک جزء دیگه اضافه کنم که حالا اینجا انواع مختلفش رو میتونید مشاهده کنید که بسته به اون نوع نموداری که شما ایجاد کردید و دارید ازش استفاده میکنید بعضی از این گزینه‌ها فعال و بعضی از اونها غیر فعال هستن. به فرض گزینه لاینز برای نمودار پی یا همچین نموداری که ما داریم ازش استفاده میکنیم غیر فعال هست و فقط در حالت نمودارهای خطی یا حالت ترند لاین برای نمودارهای خطی فعاله و بعضی از گزینه‌ها توی بعضی از نمودارها غیر فعال هستن و بعضیاشون فعال هستن. و چارت استایل هم میتونم استایل نمودار خودم رو مشخص کنم و از بین گزینه‌های موجود یکی رو انتخاب و روی نمودار خودم اعمال کنم. قسمت سلکت دیتا هم هستش
که میتونم مشخص کنم اطلاعاتی که داخل نمودار قرار نمایش داده بشه از کجا خونده بشه. به فرض من میام یک فایل اکسلی دارم و داخل این فایل اکسل یک ستونی هست که میتونم داخل این ستون عناوین و داخل این ستون مقادیر اطلاعاتی که داخل نمودارم قصد دارم نمایش بدم رو مشخص کنم. میام اینجا و یک ستون دیگه ایجاد میکنم به فرض توی خونه دی و مقادیری که دلم میخواد رو اینجا وارد میکنم. به فرض تست 1 با مقدار 80 تا، تست 2، تست 3 و تست 4 که حالا مقادیر اینها رو هم به فرض 50، 60 و 30 وارد میکنم. خب حالا میبندم این رو، سلکت دیتا رو میزنم و حاشیه که قصد دارم اونها رو نمایش بدم به اینجا مشخص میکنم که اوکی رو اگه بزنم دیگه مقادیری که داخل این خونه هست رو توی نمودار من درج میکنه و دیگه کاری به این حالت نداره. که برای اینکه اینها رو نمایش بدم کافیه این رو ببندم، سلکت دیتا رو بزنم و مشخص کنم که کدوم خونه ها رو قصد دارم تا به کاربر نمایش بدم داخل نمودارم. به این صورت که مشاهده کردید. ادیت دیتا میاد اجازه میده تا اطلاعات رو ویرایش کنید و مقدار هر کدوم از گزینه‌ها و میزان هر کدوم از اونها رو ویرایش کنید. به فرض من میگم تست 1 هم 80 تا نیست، 75 تا هستش و تست 2 خودم 60 تا هست، تست 3 100 تا هست و تست 4 10 تا. همونطور که مشاهده میکنید میزان هر کدوم از اینها تغییر میکنه و خودش تشخیص میده مقداری که توی حالت کل هست رو به چه صورت بین گزینه‌ها تقسیم کنه تا به بهترین شکل ممکن این گزینه‌ها نمایش داده بشن. گزینه آخر هم چنج چارت تایپ هستش که با استفاده از این گزینه میاد نوع نمودار خودتون رو تغییر میدید. به فرض تا الان نمودار پی رو انتخاب کردیم ما و بعد از اینکه اطلاعات خودمون رو وارد کردیم به این نتیجه رسیدیم که با استفاده از این نمودار نمیتونیم اطلاعات رو به بهترین شکل ممکن به کاربران نمایش بدیم. پس میایم از بین انواع دیگه ای از نمودارها که میتونستیم ایجاد کنیم نوعی که مد نظر خودمون هست رو انتخاب میکنیم. به فرض من این نوع نمودار رو انتخاب میکنم و اوکی میزنم. همونطور که مشاهده میکنید نمودار من تغییر کرد و حالتش و نحوه نمایشش تغییر کرد. همینطور تمی که برای اون نمودار میتونستم انتخاب کنم. کویک لیاوتی که داشتم خدمتتون عرض کردم که این کویک لیاوت بسته به نوع نموداری که انتخاب میکنید متفاوت خواهد بود و انواع اون رو میتونید اینجا مشاهده و از بین گزینه‌های موجود یکی رو انتخاب و روی نمودار خودتون اعمال کنید. سرورگ بعدی که داریم برای ابزارهای نمودار سرورگ فرمت هستش که شما میتونید فرمت گزینه‌های مختلف داخل نمودار خودتون رو تنظیم کنید و به فرض استایل اشیا یا شیپ ها رو مشخص کنید، استایل متون هنری و اندازه نمودار خودتون و یک سری گزینه‌های دیگه که احتیاجی به توضیح اینها نیست چون توی قسمت‌های قبلی به صورت کامل توضیح داده شدند. مبحث بعدی که میخوایم بهش بپردازیم کار با تصاویر داخل پاورپوینت هستش و میخوایم ببینیم چطور میتونیم تصاویری رو داخل اسلاید هامون قرار بدیم و این تصاویر رو به کاربرانمون ارائه بدیم. برای کار با تصاویر من یک اسلاید جدید ایجاد میکنم که میتونم برای درج تصویر به دو صورت عمل کنم. یا بیام داخل کادر کانتنت هم از بین گزینه‌های موجود گزینه پیکچرز یا آنلاین پیکچرز رو انتخاب کنم یا بیام از سرورگ اینزرت گزینه پیکچر یا آنلاین پیکچر رو انتخاب کنم. تصویر خودم رو انتخاب روش دابل کلیک میکنم و تصویر من داخل اسلایدم قرار میگیره که حالا این گزینه هم مانند مابقی گزینه‌ها یک ابزاری داخل نرم افزار پاورپوینت داره که وقتی شما یک تصویری رو داخل نرم افزار پاورپوینت اضافه میکنید و داخل یکی از اسلاید هاتون قرار میدید یک سربرگی با نام فرمت براتون باز میشه که داخل این سربرگ فرمت میتونید
تنظیماتی رو برای این تصویری که داخل اسلایدتون قرار دادید اعمال کنید. اولین گزینه داخل سربرگ فرمت ریموو بک‌گراند هستش. یا یه روش کلیک کنیم پس زمینه شما حذف میشه که وقتی روی این ریموو بک‌گراند کلیک میکنیم خب این چند تا گزینه رو برای ما آماده میکنه. گزینه اول میاد یک ناحیه رو برای نگه داشتن انتخاب میکنید، یعنی از داخل این تصویرتون میگید همچین فضایی رو برای من انتخاب کنید، فضا رو برای من نگه دار. و مارک اریز تو ریموو میاد یک فضایی رو برای حذف انتخاب میکنید، یعنی این تصویرتون اگه باشه، من این نظر بزرگتر کنم، توی فرمت ریموو بک‌گراند رو میزنم. مارک اریز تو کیپ میگم کدوم ناحیه رو برای نگه داشتن انتخاب کنه، یعنی این ناحیه رو میگم برای من انتخاب کن تا نگهش داری. مارک اریز تو ریموو میاد مشخص میکنه چه ناحیه هایی رو میخواید حذف کنید. و دیلیت مارک میاد اون ناحیه‌هایی که انتخاب کردید رو حذف میکنید. به فرض من میام این ناحیه رو دیلیت مارک رو میزنم و در پایان هم کیپ چنج رو اگه بزنم اون ناحیه‌هایی که مشخص کردم برای نگه داشتن برای من نگه داشته و اون ناحیه که برای حذف مشخص کردم برای من حذفش کرده که اگه کنترل زد رو بزنم تصویر من به حالت اولیه برمیگرده. مشاهده میکنید که من اومدم این کادر رو توی این قسمت قرار دادم و گفتم این قسمت برای من ذخیره بشه و رنگ های سفید رو برای من حذف میکنه و رنگ آبی رو برای من نگه میداره. کیپ چنج رو اگه بزنم این تغییرات رو برای من ذخیره میکنه و اون ناحیه‌ای که مشخص کردم رو حذف میکنه. دیسکارد آل چنج رو اگه بزنم اون تنظیماتی که برای نگه داشتن و ناحیه‌ای که برای حذف کردن برای تصویرم مشخص کرده بودم رو ازش صرف نظر میکنم. توی قسمت ادجاست گزینه داریم با نام کارکشنز که توی این کارکشنز میایم مشخص میکنیم میزان برایتنس یعنی روشنایی و شفافیت اون تصویری که درج کردین چقدر باشه که روی هر کدوم از این گزینه‌ها اگه نگه داریم میزانش رو به صورت دقیق به ما نشون میده که میگه میزان روشنش منفی 20% و میزان کانترستش مثبت 20% هستش که گزینه‌های دیگه ای رو هم اینجا دارید که میتونید از بین اونها یکی رو انتخاب کنید یا پیکچر کارکشن آپشن رو بزنید تا این پنجره به شما نمایش داده بشه و داخل این پنجره و با استفاده از گزینه‌های موجود میزان روشنایی و کانترستی که روی تصویرتون هست رو تنظیم کنید و اون چیزی که مد نظر خودتون هست رو به تصویر اعمال کنید. گزینه بعدی کالر هستش که شما میاد رنگ تصویر رو مشخص میکنید به این صورت که از بین گزینه‌های موجود میتونید یکی از گزینه‌ها رو انتخاب کنید یا با استفاده از گزینه مور وریشنز رنگ‌های بیشتری رو انتخاب کنید. set transparent color رو انتخاب کنید و رنگی برای ترانسپرنت کردن یا شفاف کردن انتخاب کنید و پیکچر کالر آپشن هم میاد کادر رنگ‌های تصویر رو برای شما نمایش میده و شما میتونید اینجا مشخص کنید که چه رنگ‌هایی داخل این تصویرتون ازش استفاده بشه. کامپرس پیکچر میاد تصویر شما رو فشرده میکنه و چند تا گزینه داره. گزینه اول میگه apply only to this picture که اگه این تیکش رو بزنید این تنظیمات چون فقط روی همین تصویر اعمال میشه یعنی فقط همین تصویر فشرده میشه. و گزینه دوم delete cropped arrays of picture که اگه تیکش رو بزنید این گزینه میاد اون ناحیه‌های برش خورده رو از تصویر حذف میکنه. و گزینه‌های دیگه‌ای هم هست که در حال حاضر غیر فعال هستش. change picture هم میاد تصویر رو تغییر میده. reset picture هم میاد تصویر رو به حالت اولیه و همون حالت اصلی که ما اومدیم داخل اسلاید قرار دادیم برمیگردونه. و یک گزینه دیگه هم داره reset picture and size. reset picture میاد به حالت اولیه برمیگردونه. reset picture and size میاد به
حالت اولیه برمیاده و همینطور سایزش رو هم حفظ میکنه، یعنی همون سایزی که داشت و ما این رو تغییرش نداده بودیم. قسمت بعدی پیکچر استایل هستش که میتونید استایل تصویرتون رو مشخص کنید. خودش چند تا گزینه داره که میتونید از بین گزینه‌های موجود یکی رو انتخاب کنید و روی تصویرتون اعمال کنید. و پیکچر بوردر رو دارید که میتونید مشخص کنید رنگ حاشیه تصویرتون چه رنگی باشه. و پیکچر افکت هم دارید که میتونید یک افکت رو روی تصویرتون قرار بدید، به این صورت که از بین گزینه‌های موجود یکی رو انتخاب میکنید یا حالت آپشن اون گزینه رو روش کلیک میکنید و تنظیمات بیشتری رو روی اون گزینه اعمال میکنید. گزینه بعدی هم پیکچر لی‌آوت هستش که شما مشخص میکنید که تصویر به همراه متنی که در مورد اون تصویر هست به چه صورت نمایش داده بشه، که خودش چند تا کادر موجود داره که تمامی حالتهای مورد نظر رو براش مشخص کرده و میتونید از بین اینها یکی رو انتخاب کنید و برای اون تصویرتون یک کادر متنی رو هم داشته باشید که به بهترین شکل ممکن اون تصویر و اون متن راهنما رو بهش اشاره کنید. به فرض به این صورت. اگه من کنترل زد رو بزنم و فقط همون تصویر خودم رو داشته باشم، فرمت رو دارم، قسمت ارنج رو دارم که همون تنظیمات حالت اصلی هست، میتونم تصویر خودم رو بچرخونم، میتونم الان یا محل قرار گرفتن تصویر خودم رو مشخص کنم که تصویر من توی کدوم قسمت قرار بگیره و گزینه‌های دیگر رو هم دارم و همینطور میتونم تصویر خودم رو کراپ یا برش بدم یا بیام اندازه و طول عرض اون رو مشخص کنم و از سایز تصویر خودم رو کم و زیاد کنم. داخل قسمت اینزرت گزینه فوتو آلبوم رو هم داشتیم که ما میتونستیم یک آلبوم از تصاویر رو ایجاد کنیم و داخل اسلایدمون قرار بدیم، که برای این کار فایل دیسک رو میزدم و لیستی از تصاویر رو به نرم افزار میدادم و اونها رو داخل این آلبوم خودم ایجاد میکردم. حالا هر کدوم از اینها رو که تیکش رو میزدم به این معنا بود که اینها داخل اون آلبوم من قرار میگرفت و بعد از اینکه اینها رو مشخص کردم اینسرت تکست رو میزدم تا بتونم یک متنی رو مشخص کنم یا این رو میتونستم حذف کنم، یعنی این گزینه رو انتخاب کنم و ریموو رو بزنم. متاسفانه چون من مابقی گزینه ها رو هم انتخاب کرده بودم حذف شدن اونها. مجدد تصاویر خودم رو انتخاب میکنم، میگم این تصاویر داخل اسلاید من هستش و داخل این آلبوم تصاویر ازشون استفاده میشه و چینش تصاویر رو از بین گزینه‌های موجود یکی رو انتخاب میکردم. فیت تو اسلاید میومد هر تصویر رو به این صورت قرار میداد که داخل کل اسلاید این تصویر نمایش داده میشد. وان پیکچر میاد فقط یک تصویر رو نمایش میده، تو پیکچر 2 تا تصویر، 4 پیکچر 4 تا تصویر و حالتهای بعدی یک تصویر به همراه عنوان، 2 تصویر به همراه عنوان و 4 تصویر به همراه عنوان، که من میگم هر 4 تصویر رو به این صورت نمایش بده. اینجا مشاهده میکنیم که تصاویر به چه صورت نمایش داده خواهند شد و شیپ یا نحوه قرار گرفتن هر کدوم از اینها رو هم مشخص میکردیم که به چه صورت باشه و در پایان کریت رو میزدیم. خب همونطور که مشاهده میکنید تصاویر من قرار گرفت و این شد فوتو آلبومی که من داشتم. خب این رو دونت سیو میزنم و میبندم. فقط توجه داشته باشید فوتو آلبوم میاد آلبومی که شما ایجاد میکنید رو داخل یک فایل جدید برای شما قرار میده و داخل همین اسلاید اونها رو به شما نمایش نمیده. بعد از کار با تصاویر حالا میخوایم یاد بگیریم که چطور میتونیم با اشکال آماده‌ای که داخل نرم افزار پاورپوینت هست کار کنیم و از اونها برای ارائه اطلاعات به کاربرانمون استفاده کنیم. برای دسترسی به اشکال آماده که اصطلاحاً بهشون شیپ گفته میشه، میتونیم از سربرگ اینزرت قسمت ایلستریشن گزینه شیپ رو انتخاب کنیم.
که وقتی روی این گزینه کلیک میکنیم لیستی از شیپ ها و اشکال آماده که داخل این نرم افزار موجود هست رو میتونیم ببینیم و از اونها استفاده کنیم. برای کار با شیپ ها من یک اسلاید جدید ایجاد میکنم، قسمت شیپس، و یکی از شیپ ها یا در واقع اشکال آماده که موجود هست رو انتخاب میکنم. به فرض این گزینه. بعد از اینکه شیپ یا شکل آماده مورد نظر خودم رو انتخاب کردم، با درگ و دراپ میتونم اون شکل رو روی اسلاید خودم قرار بدم. من این کادرهای پشت سر این شیپ خودم رو هم پاک میکنم تا بینش بهتری نسبت به این شکل داشته باشم. وقتی یک شیپی رو ما ایجاد میکنیم و در واقع انتخابش میکنیم، یک سربرگ جدیدی با نام فرمت که یکی از زیرگزینه‌های دراوینگ تولز یا ابزار نقاشی هست برای ما نمایش داده میشه که داخل این سربرگ دو تا قسمت اینزرت شیپس و شیپ استایل مربوط به کار با شیپ ها و شکل های آماده هستش که اینزرت شیپ از بین گزینه ها و شیپ های موجود یکی رو انتخاب میکنید و داخل اسلایدتون اون شیپ رو اضافه میکنید. گزینه edit shape دو تا قسمت داره. change shape هستش که میایید اون شیپی که مد نظرتون هست رو انتخاب میکنید، از قسمت edit shape گزینه change shape رو میزنید و با یک شیپ دیگه این رو جایگزین میکنید و قسمت edit shape edit points میایید نقاط اون شیپ خودتون رو تغییر میدید و مشخص میکنید که نقاطی که زاویه های مختلف اون شی رو مشخص میکنن کجا قرار بگیرن. اسلاید جدید ایجاد میکنم، لیاتش رو روی بلنک قرار میدم و حالا میخوام روی همین اسلاید خالی که دارم یک متن هنری قرار بدم که برای اضافه کردن متن هنری میتونم از سربرگ اینزرت گزینه ورد آرت بیام و از بین قالب های موجود یکی رو انتخاب کنم و یک متن هنری با استفاده از اون قالبی که انتخاب کردم داشته باشم و اگه بیام تنظیمات پلی بک و بگم استارت اتوماتیکالی باشه و این رو پخشش کنم، الان صدا پخش میشه، اما به محض اینکه برم اسلاید بعدی صدا قطع میشه. حالا میخوام کاری کنم که این صدا روی تمامی اسلاید های من پخش بشه. پس روی بخش پلی بک میام گزینه پلی اکروس اسلاید رو میذارم و صدا رو به همونطور که مشاهده میکنید داره پخش میشه. به اسلاید بعدی میرم، همونطور که مشاهده میکنید صدا همچنان در حال پخش هستش تا زمانی که اسلاید های من به اتمام برسه. گزینه لوپ آنتیل استاپت هم هستش که با تیک زدن این گزینه آهنگ شما مجدد پخش میشه، یعنی وقتی آهنگ شما به اتمام برسه مجدد به نقطه اول آهنگ و پخش میشه و این کار داخل یک چرخه قرار میگیره تا زمانی که اسلایدهای شما به اتمام برسه و فایل ارائه شما به تموم بشه. من میام مدت زمان این اسلاید خودم رو کمی کوتاه‌تر میکنم. به فرض از زمان 4 دقیقه و 18 ثانیه آهنگ تا 4 دقیقه و 23 ثانیه آهنگ بیاد این صدا رو برای من پخش کنه و اوکی میکنم. لوپش رو بر میدارم و اسلاید خودم رو پلی میکنم. همونطور که مشاهده میکنید مدت زمان آهنگ به اتمام رسید و آهنگ دیگه پخش نمیشه. حالا اند شو میکنم و این رو تیک لوپ آنتیل استاپتش رو میذارم و مجدد پخش میکنم. میبینید همین که به اتمام میرسه مجدد برمیگرده قسمت اول و پخش میشه.
گزینه hide during show هستش که میاد و اون لوگوی مربوط به این صدا رو حذف میکنه و دیگه لوگوی به کاربر نمایش داده نمیشه که روی این اسلاید همچین صدایی هستش. گزینه rewind after playing هم میاد و آهنگ رو بعد از پخشش ریوایندش میکنه. خب من این آهنگ رو حذف میکنم. قسمت اینزرت، ویدیو و حالا ویدیو کلیپ هم مشابه همین آهنگ هست، فقط باید من یک ویدیو کلیپی تهیه کنم و از اون به عنوان یک ویدیو کلیپ داخل اسلاید هم استفاده کنم. که حالا من یک فیلمی رو از قسمت ویدیو اضافه میکنم. توی قسمت ویدیو ما دو تا گزینه داریم، یکی آنلاین ویدیو هست، یه دونه ویدیو آن مای پی سی هستش. توی گزینه آنلاین ویدیو یک فیلمی رو از یکی از سایت ها دریافت و روی اسلایدتون قرار میدید و ویدیو آن مای پی سی میاد یک فیلمی رو از داخل سیستم خودتون به نرم افزار پاورپوینت معرفی میکنید و داخل برنامه ارائهتون ازش استفاده میکنید. همونطور که مشاهده میکنید این فیلم الان قرار گرفت و یک نوار پخشی هم براش قرار داد که وقتی اسلاید رو اجرا کنم روی پلیش بزنم این فیلم برای من پخش میشه. حالا یک تنظیمات پلی بکی هم دارم که این گزینه هاش مشابه گزینه حالت صدا هستش که بنده زیاد اونها رو توضیح نمیدم، فقط تفاوتی که داره پلی فول اسکرین هستش که میاد و اون فیلم رو به صورت تمام صفحه و گزینه هاید وایل نات پلیینگ میگه تا زمانی که این فیلم پخش نمیشه اون رو مخفی نگه دار، به محض اینکه پخش شد اون رو به کاربر نمایش بده. استارتش هم که اتوماتیکالی و آن کلیک هستش، بسته به اون چیزی که شما تنظیم میکنید مشخص میشه. ترایم ویدیو هم میاید مشخص میکنید که توی چه بازه زمانی این فیلم پخش بشه و به چه صورتی باشه. زمان شروع و زمان پایان رو مشخص میکنید و فیلم پخش میشه. فقط چون من هایدش رو گذاشتم و فیلم پخش نمیشه به این صورت هستش. ببینید وقتی شما گزینه هاید به کارتون میاد که پلیش رو روی اتوماتیکال گذاشته باشید و وقتی که شما وارد اسلاید میشید اون فیلم به شما نمایش داده میشه و وقتی به اتمام میرسه پخشش متوقف میشه. به محض اینکه پخشش تموم شد همونطور که مشاهده میکنید مخفی شد و حالا شما میتونید بعد از اون فیلم اطلاعاتی رو برای توضیح قرار بدید روی اسلایدتون که کاربرد این گزینه به این صورت هستش. از بخش اینزرت ما اکثر گزینه ها رو توضیح دادیم و فقط میمونه اسمارت آرت ها یا نمودارهای سازمانی. حالا میخوام به بررسی اسمارت آرت ها یا نمودارهای سازمانی بپردازم. برای این کار من اول یک اسلاید جدیدی رو ایجاد میکنم و از سربرگ اینزرت قسمت ایلاستریشن اسمارت آرت رو انتخاب میکنم. همونطور که مشاهده میکنید چند تا گزینه اینجا هستش که گزینه اول یا آل میاد تمامی اسمارت آرت های موجود رو به من نمایش میده. گزینه دوم میاد اسمارت آرت هایی که به صورت لیستی در دسترس هستن و برای نمایش لیستی از اطلاعات به کار میرن رو به من نمایش میده. گزینه دوم پروسس هستش که با استفاده از این اسمارت آرت ها شما میتونید روند پیشرفتن یک پروسه خاص رو توضیح بدید و به کاربرانتون ارائه بدید که به چه صورت یک پروسه خاص
به نتیجه میرسه که حالا هر کدوم گزینه‌های متفاوتی داره و به صورت‌های مختلفی میتونید اینها رو استفاده کنید. قسمت بعدی سایکل هستش که توی سایکل شما میتونید یک چرخه تکرار کار رو با استفاده از گزینه‌های مرتبط با این بخش توضیح بدید و به بهترین شکل ممکن به کاربرانتون با استفاده از این اشکال اطلاعات رو انتقال بدید. هیرارچی هستش که برای نمودارهای سازمانی بیشتر کاربرد داره و توی سازمان‌ها مشخص میشه که چه کاری به چه صورتی و به چه اشخاصی واگذار میشه. ریلیشنشیپ هستش که انواع مختلفش رو میتونید اینجا مشاهده کنید. حالت ماتریکس هستش که 4 نوع داره و گزینه پایرامید هستش که به صورت یک هرم میتونید اطلاعات رو وارد کنید و به کاربرانتون نمایش بدید. قسمت آخر هم پیکچر هستش که انواع مختلفش رو میتونید اینجا مشاهده کنید و با استفاده از یک تصویر که داخل این کادر قرار میگیره و یک توضیحات که در این قسمت قرار میگیره اطلاعات رو به کاربرانتون انتقال بدید. خب من از بخش پیکچر میام و یک گزینه رو انتخاب میکنم. به فرض همین گزینه که هست و روی اوکی کلیک میکنم. حالا باید اطلاعات خودم رو وارد کنم. میام پیکچرش رو به این صورت مشخص میکنم که تصویر اول این باشه، تصویر دوم این باشه و تصویر سوم هم این گزینه باشه. حالا برای هر کدومشون یک عبارتی رو وارد میکنم. تست 1، تست 2 و تست 3. حالا همونطور که مشاهده میکنید اطلاعات من به این صورت قرار گرفت. حالا میتونم با استفاده از کلیک بر روی اون اسمارت آرت هم قسمت اسمارت آرت تولز رو مشاهده کنم که داخل این قسمت میتونم یک دیزاینی برای اسمارت آرت استفاده شده تنظیم کنم و یا بیام داخل سربرگ فرمتی رو براش مشخص کنم که گزینه‌هایی که توی سربرگ فرمت هست چون توی قسمت‌های قبلی توضیح داده شده ما باشون کاری نداریم، فقط به بررسی سربرگ دیزاین میپردازیم. که حالا سربرگ دیزاین خودش چند تا قسمت داره. قسمت اول کرییت گرافیک هستش که شما میتونید یک گرافیکی رو اضافه کنید و چند تا گزینه داره. اد شیپ، شما یک شکل آماده‌ای رو اضافه میکنید، همین حالتی که اینجا مشاهده میکنید که اگه روش دابل کلیک کنید تصویری رو براش مشخص میکنید که من این تصویر رو روش دابل کلیک میکنم و اضافه میشه. حالا روی این کارت کلیک میکنم. اد بیلت هستش که میاد و یک بیلت رو روش اضافه میکنه. تکست پین هستش که میاد و یک کادر متنی رو وارد میکنم داخلش. تست 4. فقط توجه داشته باشید این بیلت به این صورت هستش که میاد یک زیر مجموعه اضافه میکنه. خب به این صورت تست 1، تست 2، تست 4 و تست 3. حالا مجدد روش کلیک میکنم. سربرگ دیزاین و دیموت دارم که میام مشخص میکنم اینها با هم یکی بشن یا نه. الان اگه من این گزینه رو انتخاب کنم و دیموت رو بزنم این گزینه با گزینه سمت چپ خودش پیوست میخوره و اگه پروموت رو بزنم از هم جدا میشن. گزینه رایت تو لفت رو هم دارم که با استفاده از این گزینه میتونم چینش اسمارت آرت یا نمودار سازمانی خودم رو راست به چپ و یا چپ به راست کنم. موو آپ و موو دان میاد جای اون گزینه ها رو عوض میکنه. به فرض اگه من این تست 4 رو انتخاب کنم و موو دان رو بزنم جای تست 4 با گزینه پایینیش عوض میشه. اینجا میتونید مشخص کنید که کدوم گزینه توی چه مکانی باشه و تنظیماتش رو اعمال کنید و اگه یکی از گزینه‌ها رو انتخاب کنید و موو آپ و یا موو دان رو بزنید موقعیت اون گزینه داخل این لیست تغییر میکنه.
قسمت لیات هستش که چینش اون نمودار سازمانی خودم رو میتونم تغییر بدم. گزینه‌های مختلف رو میتونم ببینم و مور لیات رو اگه بزنم میتونم مجددا بیام و چینش اون نمودار سازمانی خودم رو مشخص کنم. به فرض من میام از بخش لیات مور لیات رو میزنم و از قسمت ریلیشن میام و این گزینه رو انتخاب میکنم و اوکی میزنم. همونطور که مشاهده میکنید چینشش تغییر پیدا کرد. حالا اسمارت آرت استایلی دارم من که توی این قسمت میام اول چنج کالر رو دارم. میام رنگ اون اسمارت آرت و نمودار سازمانی خودم رو میتونم تغییر بدم. و در کنار اون میام از این گزینه ها میتونم استفاده کنم و یک تنظیمی رو روی اون نمودار سازمانی خودم اعمال کنم و استایل و نحوه قرار گرفتن گزینه های اون رو تنظیم کنم که حالا هر کدوم از اینها متفاوت هست. و اگه من بیام و این گزینه رو انتخاب کنم میبینید استایل هایی که برای اون هست حالت متفاوتی رو روش اعمال میکنه و اون رو به یک شکل دیگه‌ای به کاربر نمایش میده. توی قسمت ریست هم میاد و اون رو به حالت اول برمیگردن. اگه ریست گرافیک رو بزنم میاد استایلی که روش اعمال شده رو به حالت اولیه برمیگردونه. و کانورت رو اگه بزنم کانورت تو تکست دارم که میاد کل این رو به متن تبدیل میکنه. کنترل زد رو میزنم و از بخش کانورت تو شیپ رو دارم که میاد این رو کلش رو به یک شکل آماده تبدیل میکنه و دیگه نمیتونم اون رو تغییر بدم و تنظیمی روش داشته باشم. کل این به صورت یک شیپ آماده هست و دیگه به عنوان یک نمودار سازمانی شناخته نمیشه. توی قسمت اینسرت گزینه هایپرلینک رو هم داریم ما که به این صورت میتونیم عمل کنیم که یک تکستی رو ایجاد کنیم، یک متنی رو وارد کنیم، به فرض گوگل، متن رو انتخاب کنیم، اینسرت و هایپرلینک رو بزنیم و حالا داخل این هایپرلینک مشخص کنیم که این متن به چه چیزی قرار پیوند بخوره. هایپرلینک ها یا در واقع پیوند ها میاید شما یک متن یا یک تصویری رو به یک چیز دیگه پیوند میدید که وقتی کاربر روش کلیک کنه یا خودتون موقع ارائه بهش کلیک کنید روی اون متن اون تصویر به اون پیوند متصل میشه. حالا چند تا قسمت داره. لینک کنید به چه چیزی؟ به یک فایل یا یک آدرس وب، به یک فایل در این سند ارائه شما. یعنی اگه شما روی این گوگل کلیک کنید به کدوم یک از این اسلاید ها بره؟ به اولین اسلاید، آخرین اسلاید، اسلاید بعدی و یا اسلاید قبلی. Create new document، یک فایل ارائه جدید ایجاد کنه یا به یک آدرس پست الکترونیکی یک ایمیلی رو ارسال کنه. به فرض من میخوام وقتی روی این متن کلیک کردم به آدرس اینترنتی http www.google.com متصل بشه که خب وقتی این رو من پخشش کنم روی این که کلیک کنم در حال اتصال به اون مرورگر وب من هست و از طریق مرورگر وب سعی میکنه تا به اون آدرسی که براش مشخص کردم اتصال پیدا کنه. در ادامه درج اطلاعات بر روی اسلاید داخل سربرگ اینسرت ما یک قسمتی داریم با نام لینکس که داخل این قسمت لینک ما میتونیم یک پیوند ایجاد کنیم و یک اکشن خاصی رو تنظیم کنیم. پیوند ایجاد کردن به این صورت هستش که شما یک متنی رو به یک عبارت، یک فایل و یا یک آدرس وبی پیوند میدید و یا حتی
میاید مشخص میکنید که وقتی روی اون متن کلیک شد، حالا شیپ یا هر چیز دیگه که شما براش هایپرلینک تعریف کرد کلیک شد، یک کار خاصی رو انجام بده، به یک جای پیوند میخوره.